از پروژه اسار 3 ملقب به سائقه 3 چه می‌دانید؟ بررسی 0 تا 100 پروژه جنگنده نیمه سنگین سائقه 3. پروژه مهم و ناشناخته که با نام‌هایی مثل شیر ایران، یاقوت و الماس شناخته میشه. آخرین نسل از پروژه‌های 40 ساله ایرانی که به عنوان ترکیبی از پلتفرم سائقه و فناوری‌های حاصل از F5 و در نهایت میگ 29 در ایران ساخته میشه. با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به ویدیوی بسیار مهم امروز، یعنی ویدیوی تخصصی کانال جنگاور در مورد پروژه هوایی اسار 3 یا همون جنگنده سائقه 3 خودمون. خب اگه پیشتر برنامه‌های کانال ما رو در مورد پروژه‌های ساخت جنگنده در ایران دنبال کرده باشید، گفته بودیم که در زمان فرماندهی شهید ستاری فرمانده وقت نیروی هوایی ایران بود که نیروی هوایی و وزارت دفاع یه برنامه 30 ساله رو برای دستیابی به فناوری‌های ساخت جنگنده‌های نیمه سنگین در ایران طرح‌ریزی کردند که پروژه‌هایی چون اسار 1 یا همون آذرخش و یا اسار 2 با نام عملیاتی سائقه 2 و یا تمامی پروژه‌های هوایی 40 سال اخیر ایران همگی پیش زمینه و قدمی برای ساخت آخرین محصول از پروژه‌های اسار نیروی هوایی یعنی اسار 3 بودند. پروژه‌ای که در سالهای گذشته به کنرات ماکت‌هایی ازش توی بسیاری از مراسمات مهم نظامی کشور پخش شده. ولی خب به دلیل اینکه هیچ اطلاعاتی از این پروژه در دسترس نیست، تقریباً بجز وجود داشتن چنین پروژه‌ای کمتر کسی در مورد ویژگی‌ها و مشخصات پروازی این جنگنده آشنایی داره. جنگنده‌ای که در واقع حاصل تکمیل و ادامه پلتفرم با ارزش F5 و ترکیب این پلتفرم با پلتفرم میگ 29 روسیه و قراره به عنوان یک جنگنده تک سرنشین به عنوان جنگنده مکمل سوخو 35 های ایرانی وارد خدمت نیروی هوایی ایران بشه. اما توی این ویدیو ابتدا یه نگاه کوچیک به پروژه های اسار 1 و 2 میندازیم و بعد به بررسی ویژگی های پروژه سائقه 3 و آخرین وضعیتش خواهیم پرداخت. از خیلی خوشحال میشم که از این ویدیوی مهم تا جای ممکن حمایت بکنین و امیدوارم ازش لذت کافی رو ببرین. بیش از انقلاب در ایران بود که حکومت پهلوی برای تحکیم قدرت نظامی خودش و جلوگیری از حمله دوباره عراق به ایران بعد از جنگ 6 روزه ایران عراق بود که بودجه نظامی ایران به شکل وحشتناک افزایش پیدا کرد و شاه ایران با تخصیص بیش از 50% از فروش نفت ایران با سرعت زیادی نیروی هوایی ایران رو توسعه داد و قرار بود ایران به عنوان یکی از تولید کنندگان جنگنده F16 هم در جهان شناخته بشه. ولی در نهایت پس از انقلاب در ایران و تضعیف ارتش ایران بود که عراق به ایران حمله کرد و این سرآغاز یک جنگ فرسایشی 8 ساله برای مردم و نیروی هوایی ایران شد. اما برخلاف ماشین جنگی عراق که به شدت توسط شوروی و فرانسه شدیداً شارژ میشد، قوای نظامی ایران به دلیل تحریم‌های سنگینی که بعد از آزادسازی خرمشهر یعنی از سال 1361 بهش وارد شده بود، نمیتونست آسیب‌های جنگ رو با خریدهای تسلیحاتی جبران بکنه و کار به جایی رسید که نیروی هوایی ایران ناچار شد از ناوگان خودش به شکل سهمیه بندی و تنها در مواقع ضروری استفاده بکنه و اینجا بود که شهید ستاری روی کار اومد و بعد از خریدهای قاچاقی جنگنده از اتیوپی و ویتنام و مونتاژ جنگنده‌های F5 قاچاقی در ایران به فکر تولید جنگنده بومی در ایران افتاد و پروژه‌های هوایی ایران با نام پروژه‌های اسار در ایران طرح‌ریزی شدند. در واقع شهید ستاری بسیار بهتر از هر شخص دیگه‌ای میدونست که ایران توان ساخت یک جنگنده رو در وضعیت وقت نداره و ایران نیاز به چندین سال آزمون و خطا و سرمایه‌گذاری داره تا بتونه به این فناوری‌ها دست پیدا کنه. از متخصصین نیروی هوایی با مبنا قرار دادن مهمترین و ساده‌ترین جنگنده وقت نیروی هوایی ایران یعنی F5 برنامه بلند مدت برای ساخت جنگنده نیمه سنگین و نسل 4 رو در نیروی هوایی تدوین کردند که در نهایت به دلیل شهادت شهید ستاری و عقب موندگی و تغییراتی که در پروژه ایجاد شد، ما شاهد رونمایی 6 مدل جنگنده از پلتفرم F5 در ایران هستیم که نشون دهنده نوعی درجا زدن در صنعت هوایی ایران هم حساب میشه. محصول نهایی این پروژه یعنی اسار 3 که قراره بهش بپردازیم در حدود 10 تا 20 سال دیرتر به بهره برداری داره میرسه که بعد از معرفی مختصر اسار 1 و 2 بهش بیشتر میپردازیم.
نیروی هوایی دلایل زیادی برای انتخاب F5 برای ساخت جنگنده بومی داشت. از وجود زیاد قطعات و پیچیدگی کم این پلتفرم تا داشتن نوادگانی به نام F18 و F20 شارک که از لحاظ داشتن آینده سرمایه گذاری ایران روی این پلتفرم رو توجیه میکرد و F5 از این لحاظ از F4 و حتی F14 هم گزینه مطلوب تری بود. استارت پروژه های هوایی اسار از همون پایان جنگ و بعد از بهبود روابط ایران و شخص شهید ستاری با چینی ها شروع شد. چون با پایان جنگ ایران عراق و آزاد شدن بخش زیادی از بودجه نظامی ایران و در نهایت کمتر شدن دردسر صنایع هوایی کشور بود که شهید ستاری تصمیم گرفت بعد از ساخت سیمرغ به سمت ساخت جنگنده بومی پیش بره. اما شهید ستاری به خوبی میدونست که در این راه نمیشه تنهایی قدم برداشت. پس نیروی هوایی ایران و در اختیار گذاشتن یک رادار تامکت و فانتوم های ایرانی به چین و خرید قطعات هوایی از چینی ها تونست چینی ها رو به مشارکت با ایران قانع بکنه و کار به جایی رسید که ایران حق خرید پلتفرم جیش 7 ایرو که از نمونه چینی رادار تامکت استفاده میکرد رو هم دریافت کرد. خلاصه کار پروژه اسار 1 با مشارکت چینی ها شروع شد و در اون زمان یعنی دهه 70 بعد از بومی سازی فناوری ساخت آلومینیوم های هوایی توسط یک شرکت آلومینیوم سازی غیر نظامی در ایران بود که ایران موفق به ساخت بدنه جنگنده F5 در ایران شد. و بعد از ساخت بدنه جنگنده و با ترکیب قطعات F5 ها و اویونیک های پروازی F7 جنگنده آذرخش در ایران رونمایی شد. جنگنده‌ای که با 36% بومی سازی در سال 1376 رونمایی شد و از لحاظ قابلیت‌هایی مثل مداومت و طراحی هیچ تفاوتی با F5 های عادی نداشت، ولی از لحاظ اویونیک پروازی و راداری که در اختیار داشت 2 تا 3 برابر از F5 های عادی ویژگی‌های رزمی داشت و برد رادار این جنگنده با نصب نسخه چینی و ضعیف‌تر رادار ایتالیایی گریفو از 20 کیلومتر به حدود 60 تا 70 کیلومتر افزایش پیدا کرد که به دلیل اندازه بزرگ این رادار هم آذرخش داستان ما 15 سانتی متر دماغه رادار بزرگتری هم از F5 ها داشت و بعد نیروی هوایی تعدادی از جنگنده های آذرخش رو به شکل نوساز و تعدادی رو به شکل ارتقایی به کلاس آذرخش رسوند و جالبه بدونین ارتقای کلاس کوثر 1 و 2 هم مشابه همین نسخه و از نسل پروژه اسار 1 و اویونیک نسل 4 به جای نسل 3 و بعد از موفقیت پروژه اسار 1 بود که نیروی هوایی به سرعت پروژه اسار 2 رو شروع کرد. ولی به دلیل شهادت شهید ستاری بود که دیگه رابطه ایران با چینی ها مثل قدیم نبود و ایران ناچار شد روس‌ها رو وارد این پروژه بکنه. در پروژه اسار 2 برخلاف اسار 1 که هدف ایران ساخت F5 با اویونیک نسل 3 بود، ایران قصد داشت برای اولین بار در طراحی و سازی این پلتفرم دست ببره و در نهایت زیرساخت‌های مثل شبیه‌سازها و تونل‌های باد رو برای تست هواپیماهای ساخت خودش هم در کشور نهادینه بکنه. پس اینجا بود که ساخته فروند F5 با طراحی شده در ایران و با کمک سرمهندسان روسی در ایران شروع شد. در ابتدا ایران 2 طرح برای این پروژه در نظر گرفت. یکی از این 2 طرح هیچگاه از ما کتاب بالاتر نرفت و دومی هم به عنوان سائقه اصلی که امروزه تولید شده میشناسیمش. نمونه اول در واقع F5 اقتباس یافته از F18 هورنتس در ایران بود و طراحان ایرانی با اضافه کردن لرکس در کنار دماغه یا همون خطوط اضافی بغل دماغه و اتصال این زائده ها با بالهای زوزنقه‌ای جدید که سوخت بیشتری هم می‌کردن به دنبال افزایش قابلیت‌های پروازی جنگنده رفتن. ولی خب تلاش طراحان به همین بخش محدود نبود. در نهایت با بزرگتر شدن قسمت پشتی هواپیما و نصب یه دم وی شکل بود که جنگنده از لحاظ ظاهری و طراحی یک F18 کوچک‌سازی شده ایرانی از آب در اومد و داستان اینکه سائقه 2 نمونه ایرانی F18 لقب گرفته بود به همین نسخه اول برمیگرده. ولی بعد از تست‌های تونل باد بود که مشخص شد این پروژه نیاز به هزینه و زمان بیشتری داره و باز همچون فرماندهی به نام شهید ستاری در این ارگان دیگر وجود نداشت، طرح با بیشترین ساده سازی ممکن و محدود شدن به نصب دم وی شکل بر روی پلتفرم اصلی F5 ها محدود شد و جنگنده‌ای به نام سائقه در ایران ساخته و در سال 1388 رونمایی شد. و خب به دلیل مشکلات مدیریتی و فناوری زیادی که وجود داشت، این طرح برخلاف اسار 1 که 6 سال تموم شده بود بالای 12 سال طول کشید و به جز بحث این که همون F5 با دم وی شکل بود، از لحاظ اویونیک پروازی هم از آذرخش که نسل 3 بود پایین تر بود و اویونیک نسل 2 داشت.
و بعدها همین پروژه در تعداد بالا به عنوان یک پکیج ارتقایی و یا نسخه نوساز مثل آذرخش به شکل انبوه و در قبال 2 اسکادران به شکل غیر رسمی و 5 فروند به شکل رسمی وارد نیروی هوایی شد. و اینجا بود که پروژه اسار 3 یعنی بحث اصلی ویدیوی ما هم ساخته شروع شد. در همین ابتدای کار مهندسین و بزرگان صنعت هوایی ایران میدونستن که دیگه سرمایه گذاری یا مانور روی پلتفرم F5 باید همینجا و در 2 پروژه قبلی تموم بشه و مبنای پروژه جدید به ساخت یک جنگنده نیمه سنگین با فناوری نسل 4 تا 4.5 و در کلاس پروازی و کاری جنگنده هایی مثل F16 و F17 تاندر گذاشته شد. و در واقع پروژه اسار 3 رو میتونیم یه جنگنده نسل 4 تک موتوره و در محدودی وزنی 6 تا 9 تن بنامیم که از F5 های عادی سنگین تر و چیزی بین جای F17 تاندر، F16 و J10 وزن داره. همچنین جنگنده مذکور مشابه این جنگنده ها در کلاس جنگنده های تک موتور قرار میگیره و هدف از ساخت این جنگنده هم به دست آوردن یک جنگنده مکمل برای جایگزین کردن نسخه های سبکی مثل F5 و F17 و حتی فانتوم ها در نیروی هوایی بود. اما بیایم ببینیم که طراحی این جنگنده چطوری هستش. خوشبختانه یا بدبختانه هیچ روایت رسمی از ویژگی‌های جنگنده مذکور در اختیار ما نیست. ولی برخلاف تصورات، ماکت‌های زیادی از این جنگنده در ایران از همون اوایل دهه 90 دیده شده. و بر اساس کلیاتی که میشه از این ماکت‌ها به دست آورد، ما با یه جنگنده مشابه یا بهتر بگم، ادامه طراحی نسخه اول اسار 2 که کنسل شده بود روبرو هستیم. و چندین تغییر اساسی و بزرگ در پروژه کنسل شده قبلی ایجاد شده تا طرح پخته‌تر و اقتصادی‌تر بشه. و بر اساس جدیدترین اطلاعاتی که از این پروژه در دسترسه، سائقه 3 در واقع از جلو رگه‌هایی از میگ 29 رو هم به ارث برده و ترکیبی از بدنه و پلتفرم بزرگ شده F5 و یا همون اسار 2 و با الگوبرداری نسبی از طرح جنگنده میگ 29 که پیشتر کشور در دهه 80 تونسته بود به فناوری ساخت دماغه‌های این جنگنده یعنی میگ 29 دست پیدا بود. اما بیایم به شکل اصولی‌تر به این جنگنده نگاه کنیم. خب جنگنده مذکور همون جوری که گفتیم از جلو و شکل دماغه و ریشه‌های بال شباهت‌هایی به میگ 29 داره و به دلیل شکل دماغه بزرگ این جنگنده امکان نصب رادارهای آرای فازی مثل رادار بیانات آرای فازی شده و یا رادار روسی ژوک که برای میگ 35 ساخته شده هم در طرح وجود داره. و چیزی که مشخصه ما برای اولین بار شاهد نصب یا رادار آرای فازی بر روی جنگنده‌های ساخته کشور به شکل نسخه اولیه هستیم. به جز اون هم جنگنده تک سرنشین و تنها یک خلبان وظیفه کنترل این هواگرد رو داشت که به دلیل داشتن یک کابین تمام دیجیتالی که از افیونیک جنگنده کوثر هم دیجیتالی و پیشرفته تره و طبق گفته هایی که به گوش میرسه در ردبندی جنگنده های نسل 4.5 قرار میگیره. اما هر چی به عقب‌تر این جنگنده میرسیم پروژه بیشتر به پلتفرم طراحی F5 و اسار 2 کنسل شده برمیگرده. از ضمن قرارگیری یه مخزن سوخت و مرکز ارتباطات رادیویی بزرگ در پشت کابین جنگنده، شکل طراحی بالها هم به شکل زوزنقه‌ای و بزرگتر از F5 های عادی رسیده. همچنین طراحی لرکس هم کنار گذاشته شده ولی خب کمی از جلوی بال کشیده شده و به بالای 2 ورودی‌های هوایی جنگنده رسیده و برخورد کرده که یه شکل هلالی یا نیم دایره رو بالای ورودی هوا ایجاد کرده که امکان از بین بردن فشارهای هوایی رو برای بالها ساده‌تر می‌کنه. در زیر بال جنگنده هم در کل جنگنده دارای 9 پایلوت یا جایگاه حمل سلاح و تسلیحات هستند. و بر اساس اینکه چه موتوری روی این جنگنده نصب بشه، باید بگم که جنگنده توانایی حمل 6 تا 8 تن سلاح رو دارا خواهد بود که 4 جایگاه حمل سلاح در زیر بالهای جنگنده و 1 جایگاه در زیر بدنه جنگنده قرار گرفته. و به جز این هم یه توپ احتمالاً 23 میلیمتری هم در دماغه جزو سلاح‌های سازمانی سائقه 3 هست. در بحث موشک‌های قابل حمل هم جنگنده قابلیت حمل تمامی موشک‌ها و بمب‌های هوا به هوای ایرانی مثل موشک‌های هوا به هوای فکور، مقصود، فاتر و حتی نمونه‌های روسی رو دارا خواهد که مهمترین سلاح این جنگنده همون موشک مقصود خواهد بود که آخرین نسل از موشک‌های مهندسی منقوض شده بر اساس فینیکس که با سرعتی معادل 6 ماخ و برد عملیاتی 200 کیلومتریه که در صورت ترکیب شدن این موشک با یک رادار بالای 250 تا 350 کیلومتری که به گوش میرسه، جنگنده از لحاظ داگ فایت ها و ماموریت‌های محوله جنگنده بسیار کارا خواهد بود. و زمانی هم که تسلیحات هوا به هوایی روسی به این ترکیب اضافه بشه، میشه توان رزمی هوایی در حد میگ 35 رو از این جنگنده انتظار داشت.
و چون روس‌ها هم با ایران مشارکت دارن و اصلا دماغه کمی شبیه به میگ هم هستش، امکان نصب رادار چوک یا نمونه‌های ایرانی با توان مشابه یا کمتر وجود داره. اما برسیم به دم این هواپیما که 2 دم عمومی در پشت هواپیما و به تقلید از F-18 کار شده و جنگنده به دلیل این طراحی دم امکان انجام مانورهای هوایی بسیار بالایی رو خواهد داشت و در زیر دم نیز یک موتور ناشناخته قدرتمند نسل 4 نصب میشه. این موتور توبروفان معلوم نیست که چه موتوریه، چون امکان نصب موتور RD-33 و AL-31 روی این موتور وجود داره. چون از یک طرف هم جنگنده سایق 3 حاصل قطعات F5 و میگ 29 و موتور RD-33 هم در کشور به شکل زیاد در دسترسه و روی پروژه های مثل J-17 پاکستانی نصب شده و از طرف دیگه هم طبق منابع در دسترس ما ایران برنامه تولید موتور AL-31 یا همون موتور سوخوسی رو در کشور با کمک روس‌ها و تا سال 1405 داره که بر اساس مشخصات موتوری که روی این جنگنده قرار نصب بشه یا ما یه جنگنده کلاس متوسط مثل J-17 و یا کلاس نیمه سنگین در کلاس F-16 و J-10 رو در اختیار خواهیم داشت که چیزی بین 2 تا 3 برابر حمل سلاح این جنگنده بر اساس پارامترهای خروجی موتور تفاوت داره. در مورد اسم این پروژه هم خب پروژه لقب‌های زیادی داشته که شیر ایران، یاقوت و غیره از جمله اونها هستند. ولی خب جنگنده مذکور سایق 3 نام داره و اگه اسمشو عوض نکنن با همین اسم رونمایی خواهد شد. اما برسیم به آخرین وضعیت این پروژه. خب حقیقت ماجرا اینه که پروژه سایق 3 قرار بود در اواسط دهه 80 شروع بشه، ولی به دلیل دیر تموم شدن سایق 2 و مشکلات زیادی که برای بودجه نیروهای نظامی ایران رخ داد، به جای اینکه پروژه در اواسط و یا در اواخر دهه 90 رونمایی بشه، در نهایت پروژه از برنامه خودش بسیار عقب افتاده و با رسیدن به قرن جدید هم باید بگم که پروژه حداقل تا سال 1405 کار داره تا در آستانه رونمایی قرار بگیره. و از اونجایی که ستون فقرات و 70% ناوگان فعلی ایران در واقع جنگنده های نسل 2 و 3 و یا نسل 4 های اولیه هستن، کشور پیش زمینه و نیاز کافی برای دریافت تولید انبوه 100 فروند از این جنگنده رو داراست. اما با مقایسه جنگنده های همسایه ایران و در نهایت عملیاتی شدن جنگنده های نسل 5 که نباید توقع تولید انبوه این جنگنده رو در این تیراژ داشته باشیم و چیزی در حدود همون 2 اسکادران برای ایران و به عنوان جایگزینی بومی برای جنگنده های قدیمی ایران مناسب تره. و با توجه به شراکت ایران در پروژه‌ای به نام سوخو 75 چکمیت میشه آینده پروژه سایق 3 رو از الان حد زد. ولی خب با ساخت این جنگنده از لحاظ فناوری‌ها و امکان ساخت این جنگنده بر اساس نیازهای کشور و مهمتر از اون شکوفایی صنایع هوایی ایرانه که تولید این جنگنده رو منطقی و اقتصادی میکنه و به دلیل استفاده از قطعات F5 و میگ 29 ها در سایق 3 که روند تامین قطعات این جنگنده هم از سالهای پیش در کشور وجود داره که به معنای امکان فعال کردن سریع خطوط تولیدی این جنگنده در ایران هستش. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که کانال ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه، خدا یار و نگهدار.